تو این ویدیو میخوام در مورد نقدینگی سقف و کف روز قبل صحبت بکنم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باش. عقیده بر این هست که قیمت سقف یا کف روز قبل از خودش رو هانت بکنه، استاپ ها و نقدینگی اون زیر یا اون بالا رو برداره و بعد در جهت مخالف حرکت بکنه. حالا اگه بخوام اینو در نمودار روزانه بهت نشون بدم، ببین ما ارز فایل کوین نمودار روزانه هستش. اینجا رو ببین، توی این کندل قرمز رنگ تونست بیاد کف کندل قبل از خودش رو لیکوید بکنه، نقدینگی این کف رو برداره به سمت بالا حرکت بکنه. یا اینجا رو ببین، این کندل قرمز رنگ رو ببین، قیمت اومد نقدینگی این کندل رو برداشت و بعدش به سمت پایین حرکت کرد. این نقدینگی رو برداشت تا اینجا رفت بالا و به سمت پایین حرکت کرد. اینو چجوری ما باید تریدش بکنیم؟ ببین دو روش بهت میگم که روش دوم بهینه‌تر و بهتر هست و بیشتر جواب میده. آره به آره های بهتری هم بهت میده. در روش اول به این صورت است که شما باید سقف و کف کندل روز قبل رو علامت گذاری بکنی. مثلا توی این کندل من سقفش رو علامت گذاری کردم، بعد منتظر میمونم قیمت به اون ناحیه‌ای که من مشخص کردم برسه و نقدینگیش رو برداره. الان اینجا قیمت نقدینگی رو برداشت. من تا این اتفاق میفته میرم در تایم 15 دقیقه یا 5 دقیقه هم میتونی بری. توی کتابش نوشته 15 دقیقه ولی من میگم 5 دقیقه هم میتونی بری. خب ما الان میریم توی تایم 15 دقیقه. اینجا رو ببین اینجا جایی بود که قیمت اولین بار تونست نقدینگی روز قبلش رو برداره. بعد از اینکه این اتفاق افتاد باید دنبال چنج آف کاراکتر بگردی. ببین اینجا یک چنج آف کاراکتری به شما داده. حالا این اگه ببری در تایم پایینتر مثل 5 دقیقه بهتر مشخص هستش. خب در تایم 5 دقیقه کجا به ناحیه شما رسیده؟ اینجا توی این کندل نقدینگی روز قبل رو برداشته، به سمت پایین حرکت کرده و یک چنج آف کاراکتر زیبا در اینجا به شما داده. من اینو مشخص بکنم. ببین اینجا میشه چنج آف کاراکتر، برگشت به ناحیه شما. حالا شما میتونی یا از اینجا سل بزنی به سمت پایین یا ناحیت رو بهینه کنی. مثلا توی 1 دقیقه دوباره منتظر تغییر روند اینجا باشی. ببین اینو دوباره اینجا قیمت به ناحیه شما رسیده، من مشخصش بکنم. ببین اینجا قیمت به ناحیه شما رسیده، اومده پایین، چنج آف کاراکتر رو داده، اینجا چنج آف کاراکتر داده، این میشه ایندیوسمنتش. حالا اوردر بلاکش کجاست؟ اوردر بلاکش میشود اینجا. حالا قیمت برگشته بالا دیگه، این با مدیریت سرمایه خودت هست که اینجا آیا استاپ خوردی یا نه. حالا چجوری باید وارد بشی؟ ببین اینجا این میشه نقطه ورودت، همون ابتدای ناحیه. استاپت ببین 1 2 تا میبری بالاتر، یه کوچولو جا بذار، نچسبون بهش که اینجوری استاپ بخوری. و تارگتت میشه کجا؟ ببین توی تایم 5 دقیقه ما اون اوردر بلاک رو پیدا کردیم دیگه. میگردی نواحی لیکویدیتی تایم 5 دقیقه و روندش رو پیدا می‌کنی. این روندش چی بوده؟ یک روندی از اینجا داشته به اینجا، یه اصلاح و تا اینجا هم اومده. و توی این بی او اسی که ساخته، توی این گام حرکتی آخرش که به عنوان یک رنج هست، اینجا کفشه اینجا سقفشه، شما نواحی لیکویدیتی رو پیدا می‌کنید. ببین نواحی لیکویدیتی رو، ببین چه نواحی لیکویدیتی قشنگی ساخته. پس قیمت بعد این لیکویدیتی ها رو برداره. پس این لیکویدیتی ها میشود برای شما تارگت. حالا چون روند شما روند سعودی هست، بهتره که این سل هایی که میگیری زود ریسک فری بکنیم و زود از معامله خارج بشیم. مثلا اینجا ما این اوردر بلاک رو داشتیم دیگه. ببین این اوردر بلاک رو داریم، اف جی رو داره. اگه قیمت هم بخواد بهش برسه، نقدینگی این خط روند رو باید برداره دیگه، زیر ناحیه 50% کل گامت هست. اینم که گامش. خب اینجا شما اگه بخوای وارد بشوی، ما اینجا وارد شدیم دیگه. من اینجا هم میشود تارگت شما آر 11. خیلی آر خوبی هم به شما داد. دوباره اینو هم میتونی دنبال موقعیت‌های بای باشی، چرا که روند مثبتی داشته. حالا این شد یک روش. حالا روش دوم که روش بهینه‌تری هست، روش بهتری هست، آربارهای جذاب‌تر و بهتری بهت میده، مطمئن‌تر هست، چی هستش؟ خب اینجا ما یک نقدینگی کف داریم. ببین اینجا نقدینگی کف روز قبل. حالا چه جوری باید نشون بدی؟ میتونی اسمشو بذاری previous day low. من اینو مشخص بکنم. ببین از اینجا تا اینجا اسمش رو میذاری چی؟ من بنویسم PDL، میشه مخفف previous day low. خب قیمت اومده این نقدینگی رو برداشته. زمانی که این نقدینگی رو برداشته، بهتر هستش که شما دنبال چی بگردی؟ دنبال ناحیه‌ای که قیمت میتونه هدفش باشه. گفتم هدف قیمت این هستش که همیشه یک جایی رو لیکوید بکنه و به یک ناحیه‌ای برخورد بکنه، سفارش‌ها رو برداره به سمت بالا بره. حالا اینجا نقدینگی کف روز قبلش رو جمع کرد. حالا ناحیه‌اش کجاست؟ ببین اینجا یک روند سعودی داری دیگه. اینو در تایم روزانه به عنوان کندل استیک می‌بینی. در تایم پایین‌تر مثل 1 دقیقه به عنوان یک روند می‌بینی، روندی که های و لو دارد از خودش. خب روندش اگه بخوای مشخص بکنی، یک همچین روندی هست. من اینو مشخص بکنم، میاد اینجا، میاد اینجا، میاد این پایین و میره به سمت بالا. حالا این چیه؟ اینم همون جایی هستش که قیمت باید بیاد نقدینگیشو برداره. ببین نقدینگی رو برداشته. حالا کجا میتونه بخوره؟ این اوردر بلاک رو ببین.
اوردر بلاک تایم پایین هستش، اوردر بلاک تایم 1 ساعته هستش. قیمت اومده نقدینگی رو برداشته و بعد به این اوردر بلاک خورده، حرکت اصلی رو انجام داده، رفته به سمت بالا. فرقش چیه؟ فرقش اینه که اگه بری در تایم 5 دقیقه، ببین اگه ما به سبک روش قبل می‌خواستیم کار بکنیم، زمانی که قیمت اومده اینجا، اینو بکشم جلو که ببینی، ببین من اینو بکشم جلو که ببین، زمانی که اومده اینجا نقدینگی رو برداشته، خب بعد رفته چنج اف کاراکتر داده برای شما، اینم شنایه چنج اف کاراکترش دیگه. ببین من مشخصش بکنم خیلی قشنگ، و شما میگی من یک اوردر بلاک کجا دارم، مثلا یه اوردر بلاک اینجا دارم و یه اوردر بلاک هم اینجا دارم. خب دو تا اوردر بلاک داره دیگه. حالا این پایینیه بهتر هستش، معمولا من روی ناحیه اولیه سفارش برداشت تا به سمت بالا حرکت کرد که حالا اینو میتونی در تایم پایینتر بهینه بکنی توی تایم 1 دقیقه. اگر این بالا لیکویدیتی دیدی، نقدینگی خط روند دیدی، سطح و کف و سقف‌های برابر اینجا دیدی، میتونی باز بیشتر به این ناحیه اعتماد بکنی. گفتم ناحیه‌ای که قیمت وقتی می‌خواد بهش برسه، نقدینگی برداره و بهش برسه، ناحیه معتبر هستش. خب اینجا بهت یک تریدی رو داد، بعدش اومد اینجا رو فیل کرد. خب چه اتفاقی افتاد؟ اینجا رو شکست داد، رسید به اون اوردر بلاک 1 ساعته‌ای که زیرش وجود داشت. میای توی تایم 5 دقیقه، توی تایم پایینتر دنبال تغییر روند میمونی و از اینجا حرکت اصلی رو زده. ببین از اینجا چه حرکت خیلی خوبه اصلی رو از این ناحیه زد که دیگه خودت بعد منتظر بمونی که چنج اف کاراکتر رو تشخیص بدی. این چنج اف کاراکتر میشه اینجا، بعد برمیگرده پایین، از این اوردر بلاک ها به سمت بالا حرکت کرد، این میشه چنج اف کاراکترت، دوباره میاد اینجا و روی اوردر بلاک هایی که اینجا وجود دارد، سومین روی این اوردر بلاک سفارش برداشت و به سمت بالا حرکت کرد. این شد یک نمونه از این روش خوبی هستش و خیلی ها روی این روش کار میکنن. همین امروز رو ببین امروز رو، ببین کندل قبل، این کندلی که تازه باز شده، کاری به این نداریم، کندل قبل تو اینجا اومده چه اتفاقی رخ داده. ببین باز اومده نقدینگی کندل قبلش رو برداشته، حالا میری کجا؟ میری توی تایم 1 ساعته، میری توی تایم پایینتر دنبال اوردر بلاک میگردی، بالا سر این اوردر بلاکه. ببین اینجا کجاست؟ این اوردر بلاکه میشه نقدینگی روزانه شما، به قیمت بعد برگرد. پس اینو نباید به راحتی سل بکنی، بعد بیای بالا دستش. حالا اوردر بلاک بالا دستش کجاست؟ اوردر بلاک بالا دستش میشه این کندل اصلی شما، ناحیه اصلی شما. حالا میای توی تایم پایینتر دنبال پوزیشن برای ورود میگردید. دید چه اتفاقی افتاد؟ باید از نقدینگی کف و سقف روز معاملاتی قبل به عنوان پیدا کردن اوردر بلاک معتبر بالا دستش استفاده کنید در روش دوم. در روش اول این کاری به این اوردر بلاک نداره، میگه هر جا که این روز معاملاتی قبل نقدینگی کف یا سقفش برداشته شد، شما میتونی اگر در تایم پایینترش مثل 15 یا 5 دقیقه تغییر روند و چنج اف کاراکتر رو دیدی، دنبال نواحی برای ورود باشی. حالا بریم روی یک ارز دیگه، یک نمونه مثال دیگه بزنم. مثلا میام روی ارز بیت کوین BTC USD T.P. این دات پی هم که میزنم برای اینکه نمودار پرپچوالش رو بیاره. خب میریم روی تایم روزانه. خب روی تایم روزانه روند صعودی داری میبینی. خب اینجا چه اتفاقی افتاد؟ این کندل رو ببین، نقدینگی کندل روز قبل از خودش رو برداشته. خب اینجا مثالش رو میبینیم دیگه، اینم در جهت روند هستش، چون روند مثبتی رو اینجا قیمت شکل داده. میای توی تایم پایینتر، ببین اگه اینو بخوای ترید بکنی، میای توی تایم 15 یا 5 دقیقه. مثلا میای توی 15 دقیقه، ببین اینو، اینجا میشه چنج اف کاراکترت. بعد ناحیه اوردر بلاک شما کجاست؟ ناحیه اوردر بلاک شما میشه مثلا یک همچین ناحیه‌ای توی مثلا 15 دقیقه. اونو میبری توی 5 دقیقه میتونی بهینه بکنی. برگردیم عقب، این ناحیه است دیگه. خب میای اینجا، حالا ناحیت بهینه تر شد. بهینه این ناحیت کجا میشه؟ بهینه این ناحیت میشه یک همچین چیزی، یا مثلا این کندل سبز رنگ. با قیمت میاد به این ناحیه یک بالا هم میزنه. حالا آره چند رو بهت میده. ببین روش خوبی ها، باز هم یه بالای خوبی زد. حالا استاپت کجاست؟ استاپت دیگه باید زیر این ناحیه باشه، چون که تاییدی هم گرفتی، چنج اف کاراکتر زده، اینجا هم نقدینگی خط روند ساخته. میتونی مثلا بیاری زیر همین، یا بیاری مثلا اینجا زیر سوینلو اصلیت، که اگه این کارو بکنی تا آر به آر 3 بهت داده. حالا میگم که تو میخوای آر بهتری بگیری، یه کوچولو میاری بالاتر. خب آر به آر مثلا تا 4 هم میره، اصلا بگو آر به آر 5. این میشه یک نوش، بعد برمیگرده استاپ میزنه دیگه. اگه ریسک فری نکنی استاپ رو راحت میخوردی. ولی روش دوم چی میگه؟ روش دوم میگه بیا نقدینگی روزت رو مشخص بکن در جهت پیدا کردن اوردر بلاک اصلی. من میگم تو این کارو بکن. ببین نقدینگی روز قبلت میشه اینجا، کفش دیگه. وقتی هم کفش باشه، ببین من اینو مشخص بکنم، کفش دیگه. وقتی کفش هست شما باید روش بنویسی PDL، یعنی previous day low. اگه H باشه یعنی از طرف بالا بزنه میشه PDH، اینجا میشه PDL. پس اگه جای دیدی PDL نوشته یعنی نقدینگی روز قبلش هستش. خب اینو مشخص میکنی، بعد میای در تایم پایینتر. خب اینجا چی میبینیم؟
اینجا اوردر بلاک میبینی. خب اینو دیگه نباید ترید بکنی. چرا؟ چون این افتاده در نقدینگی روزانه خودش. بعد اوردر بلاک زیر دستش رو ترید بکنی. ببین زیر دستش اگر قیمت قرار باشه این نقدینگی رو برداره، احتمالاً تا این اوردر بلاک میاد. ببین کندل قرمز رنگ که اومد نقدینگی کندل‌های قبل از خودش برداشت، به سمت بالا حرکت کرد. اینم میشه ناحیه ایندیوسمنتش. و این کندل سبز هم این ساید باره. ببین قیمت میاد اینجا و حرکت اصلی رو زمانی زد که به این ناحیه رسید. من هر جفتش رو نشون دادم. دوباره بریم جلوتر، بریم یه کوچولو جلوتر، باز می‌بینیم توی تایم روزانه همین امروز و همین نزدیکی‌های قیمت رو مشخص بکنیم. این یه چند روزی ازش گذشته بود، همین روز قبل. خب اینجا رو ببین، اینجا قیمت اومده این نقدینگی رو برداشته. من اینو مشخص بکنم به عنوان PDH. من اینو مشخص بکنم میشه PDH اینجا Previous Day High. PDH نقدینگی رو برداشته. زمانی که این اتفاق رخ میدهد شما باید برید در تایم پایینتر دنبال اوردر بلاک اصلی در روش دوم. در روش اولم گفتم این اتفاق که رخ داد شما میایید توی تایم 15 یا 5 دقیقه دنبال تغییر ماهیت قیمت میگردید که فعلا توی این روش اتفاق خاصی نیفتاده. میایید توی تایم 1 ساعته اوردر بلاک بالا دست اینو پیدا میکنه. ببین بالا دست این ناحیه یه اوردر بلاک خوب توی تایم 1 ساعته اینجا داری. ببین چه اوردر بلاک قشنگه. با قیمت چیکار کرد؟ قیمت نقدینگی رو برداشت. ببین این نقدینگی دیگه من مشخصش بکنم. نقدینگی رو برداشت اینجا تا کجا رفت؟ تا این اوردر بلاکه. حالا اینو چه جوری میتونی ترید بکنی؟ میای تو تایم پایینتر، توی مثلا اگه بخوای توی 1 ساعته همون روش تاییدیه گرفتن از روش کندل ها، کندل استیک، مثلا اینجا نقدینگی رو برداشت دیگه توی این کندل و به سمت پایین حرکت کرد، نتونست این ناحیه رو کلوز بده بالاش، زیرش بسته شد، این کندل قرمز هم تایید کرد، دیگه میتونی ادامه روند رو ترید باش داشته باشی. یا مثلا بیا تایم پایینتر توی همون 15 یا 5 دقیقه ببین اینجا نقدینگی رو برداشت، اومد زیرش دوباره و داره کف و سقف پایین‌تر میزنه دیگه اینجا میتونی دنبال ترید کردن باشی. ولی هدف این بود که بدونی یک همچین روشی داریم و از این به بعد زمانی که داری چارتت رو تحلیل میکنی سعی کنی نقدینگی کف و سقف روزت رو هم روی نمودار مشخص بکنی به عنوان PDH و PDL.